سلام و عرض ادب خدمت دوستان عزیز. این بار اومدیم براتون فایندر 10950 رو معرفی کنیم. فایندر 10950 هستش که DVB-S و S2 برای ریسیور استفاده میشه. AV این داره، باتریش 12 ولتیه و ورودی دوربین هم میتونید بهش بدید، ولی خب اینجا مشخصاتش هست. 4.3 LCD شه، DVB-S S2، 265 رو ساپورت 10 بیتی هست، 265 رو ساپورت میکنه. و مورد دیگه که CCTV کامرا دوربین هم میخوره بهش، ولی این هم آنالوگ بهش وصل میشه تا نمیتونه دوربین های 3 مگ، 4 مگ، 5 مگ و 8 مگ ساپورت کنه. باتریش هم 5000 میلی آمپره، جزو دستگاهایی هستش که باتری قوی داره. این بسته بندیشه، پلمپ هست. ما این پلمپش رو باز میکنیم. خب اینو بازش کردیم، میریم داخلش رو ببینیم. یه دونه دفترچه میشه گفت داره، خودشه. یه دونه ضربه گیر برزنتی داره، روشنش کنیم. صفحه 4 و 3 اینچی جزو صفحه های بزرگه، HD265 مدل 10950 که 10 بیتی هستش. این هم حالت منوشه. منوش هست، دکمه هاشه. این هم پشت دستگاه هست که جای باتریشه. دستگاه خوبیه، این جزو دستگاه‌های جوندار هستش و کسایی که کارشون نصب ماهواره هستش فقط این دستگاه رو استفاده میکنن. دستگاه جوندار و خوبیه. متعلقاتش هم که پیشش شارژرشه، شارژر 12 ولت 1.5 آمپر. این هم که حالا بند نگه دارندشه. این هم رابط AV. ورودی خروجی هاشم که یه دونه این برای شارژرشه. این DC اوتپوت برای البته رابطش رو نذاشتن روی دستگاه، ولی خب رابط خروجیشه. کانکتور خروجیشه 12 ولت 1 آمپر که میتونید برای دوربین استفاده کنید. HD اوتپوت و USB. این هم که اینجا رابط کوآکسیال میخوره و به LNB متصل میشه. AV این داره که میتونید تصویر دستگاه ها رو با اون رابط نگاه کنید و AV اوتپوت که برای خروجی تصویرش که میتونید بندازید روی تلویزیون تصویرش رو. دستگاه خیلی خوبیه این دستگاه. نصابای حرفه‌ای، کسایی که چند تا نصب در روز میرن، من این دستگاه رو بهشون پیشنهاد میکنم. برای استلام قیمت و موجودی و اینا و سوالی اگر دارید توی واتساپ و تلگرام در خدمتتون هستم.